خب از امروز یه سبک جدید ویدیو رو میخوام تست کنیم و اون ولاگ های لانگ فرمت، ولاگ هایی که طولانی مدت زمان خیلی زیاد قرار روز با هم باشیم و امروز روز اول تست کنیم ببینیم واقعا جواب میده یا نه، شما دوست دارین یا دوست ندارین. ایده کلا از روی یه دونه فیتنس اینفلوئنسر خیلی خفن میاد به اسم سمسولک. تعداد روزهای خیلی زیادی که هر روز داره این کارو میکنه، ولاگ های 40 دقیقه‌ای 50 دقیقه‌ای بعضی وقتا، که کل روزش میره مثلا اول از همه توی ماشینشه در مورد مسائل مختلف صحبت میکنه، میره باشگاه و توی باشگاه اونجا ترمیماتش نشون میده توی بدنسازی، حالا کاری که داره انجام میده رو، و بعد دوباره برمیگرده توی ماشین و میره خونه تغذیه‌اش رو نشون میده و تمام روزش رو ولاگ میکنه، روز کاریشه، چون کارش به عنوان فیتنس اینفلوئنسره. خیلی هم جدیدن این کار داره طرفدار پیدا میکنه. صدا بچه من نمیشنوین یا نه؟ طرفدار پیدا میکنه و توی محیط مثلا حتی تک هم وارد شده. این دیروز من یه ولاگ دیدم از فورست نایت، یه دونه اینفلوئنسر تک خیلی معروف توی یوتیوب که همین کارو کرده بود، یه روزش کامل گذاشته و اینجوری بودم که اوکی الان وقتش اینه که تو هم تو کامیونیتی فارسی زبونا بیای و این کار رو انجام بدی. برای همین داریم این کار رو انجام میدیم. من دارم حاضر میشم برم سر کار. کلا پلن اینه که همون روز عادیمون رو داشته باشیم. من سر کار هیچ وقت نمیتونم رکورد کنم چون خب بقیه دور من نشستن، یعنی نزدیک میز کناریم چند نفر آدم، من نمیخوام مزاحم کارشون بشم. ولی توی تایم بریک، یعنی بریک تایم، من میریم بالا توی کانفرنس روم، اونجا که دارم لانچ میخورم، نهار میخورم، اگه نهار بخورم، ولی در اصل میریم بالا با هم صحبت میکنیم و در مورد مسائل مختلف حرف میزنیم، باز برمیگردیم دیگه. کلا قرار امروز با هم باشین. امیدوارم که ببینین ویدیو رو با هم دور هم خوش بگذرونیم. اتفاقی که میفته این چند روزه، من دارم روی شکمو کار میکنم. اون اپلیکیشنی که تو یوتیوب شروع کردیم با هم کار کردن، وب اپی که تو یوتیوب کار کردیم با هم، خیلی خفن شده. الان قابلیتی اینو داریم که غذاها رو سرچ کنیم و لاگین کنیم اول از همه توی سایت، غذا رو سرچ کنیم از طریق API که ساختیم، ریزالتمون رو بگیریم ببینیم. خیلی قشنگ یه دکمه لاگ داره، لاگ میتونیم بکنیم غذا رو برای روزمون و تایپش هم انتخاب کنیم، مثلا بگیم که ما لانچ مثلا با آقای بالا خوردیم چیز توی مایا. واسه که خیلی جذابه، خیلی خفن داره میشه در کل. ولی برنامه‌نویسا معروفن دیگه به این که پروژه سایت پروژکت رو شروع میکنن و تمام نمیکنن. من خودم یه عالمه پروژه سایت پروژکت ناتمام دارم، ولی دیگه همینه دیگه، باید شروع کنیم بریم جلو ببینیم چی میشه. یعنی یه بار از این پروژه اگه واقعا پروژه خوبی از آب در بیاد و بگیره، همون بسته که دیگه بار تو ببندی به عنوان حالا یه دونه سافتور انجینیر یا یه دونه ماکرو ساس اگه داشته باشی. جدیدا ایده‌ای که خیلی همه طرفدار دارن، یعنی همه طرفدارشن، ماکرو ساسه. آره، ماکرو ساس میشه که میشه سافتور از سرویس، یعنی یه سافتوری که شما بهش از طریقش، حالا به عنوان مشتری بذاریم بگیم، یه سافتوری که شما به عنوان مشتری بهش پول میدین هر ماه. یعنی مثلا نتفلیکس میشه یک دونه سافتور از سرویس، چون هر ماه $9 میدی، $10 میدی که بتونی محتوا ببینی، محتوای با کیفیت ببینی. یا یوتیوب پریمیوم میشه سافتور از سرویس که تو بتونی بدون تبلیغ ویدیو یوتیوب ببینی، دانلودشون کنی و این امکاناتو داشته باشی. و هر کدوم از اینا میتونه تبدیل بشه، هر کدوم از این سایت پروژکتایی که من دارم میسازم، این ساختم، میتونه تبدیل بشه به ماکرو ساس یا به ساس. ماکرو ساس وقتی میگن که یه مقداری کوچیک‌تر باشه اون پلتفرمی که داری درست می‌کنی. مثلا الان شکمو که من دارم درست می‌کنم خیلی نیش طور داره به غذای ایرانی اختصاص پیدا می‌کنه، یعنی میتونی غذای ایرانی سرچ کنی توش و ماکروهاشو بگیری، کالریشو ببینی و ادش کنی و لاگش کنی. این میشه یه نوع ماکرو ساس، چون خیلی نیش طوره و خیلی کوچیکه، خیلی لایت ویت، کار خاصی نداره. و اگر من بذارمش پشت یه دونه پیوال، به قول بچه‌ها پیوال یعنی که مثلا بعد پول بدی ازش استفاده بکنی، میشه ماکرو ساس یا میشه حالا ساس، در صورت سافتور از سرویس. مثلا میتونی بذاری 1.99، شما در ماه $2 میدی، $1.99 $2 میدی
و میتونی از سافر استفاده کنی، میتونی کاراتو انجام بدی که پلن جالبیه در صورت دیگه. حالا نمیدونم شکمون هم چه کاری باش بکنم، بیشتر دارم سعی میکنم که یه چند تا پروژه خفن داشته باشم توی رزومم، پروژه‌ای که مثلا یه کار خاصی انجام میده و آب هست، میتونم مردم برن ببینن، تست کنن، از این حرفا. در هر صورت این اتفاقی که قراره بیفته، الان ساعت تقریبا 7:14 من 7:20 میرم بیرون کردن دیگه. برای من یه نهاری پک کنم، یه غذایی پک کنم و برگردیم میبینمتون دیگه. طول روزمون هستیم ما دوره هم. یادتون نره حتما چنل سابسکرایب کنید بچه‌ها. اگر میخوان از این سبک ولاگ ها بیشتر ببینین چنل سابسکرایب کنین و که از من حمایت کنین دیگه. در اصل این حمایت باعث میشه که من بدونم که اوکی چه سبک ویدیویی بسازم، چه سبک ویدیویی نسازم دیگه. یعنی مثلا این آخرین ویدیو که ساختم 2 ویدیو آخر در مورد شکمو بوده، بیشتر خیلی تکنیکال رفتیم، کد بیس رو با هم دیدیم و دمو اپلیکیشن رو دیدیم. خیلی ویو کم خورده کم نسبت به بقیه ویدیویی که ولاگ تور بوده و این نشون میده به من که اوکی شما بیشتر دوست دارین ولاگو ببینید. و الان اگه از این ویدیو حمایت شه، خب من میفهمم که دارین ولاگ ها رو میبینین و این سبک ولاگ جدیدم دوست دارین. بعد میتونم این ولاگو هر روز بذارم، چون ادیتی ندارم، همونش که میبینین خیلی ادیت کمی داره. اگر دیگه خیلی دیگه سوتی بدم ادیت میکنم، در صورت یعنی من میخوام توپق بزنم ادیت کنم نداره. حتی قرار همه رو با هم باشیم، میتونم فوتیج رو پشت سرم بچینم بذارم تو یوتیوب. یعنی واقعا کار خاصی نداره، میتونم دیلی هر روز این کار رو انجام بدم اگه دوست داشته باشین و بیشتر دیدین. فقط کاری که باید بکنین اینه که حمایت بکنین و حمایت هم رایگانه، کار خاصی نیستش. باید مطمئن باشین که به چنل ساب هستین، چون ساباتون میپره. ویدیو رو لایک کنین، ببینین یه حجم قابل ملاحظه ای از ویدیو رو که یوتیوب الگوریتمش بتونه به بقیه هم پیشنهاد کنه. همین، کار خاصی نداره. درست وظیفه منه که کانتنتی بسازم که اینقدر جذاب باشه که بتونین ببینینش و تا آخرش ببینین، لایک کنین، سابسکرایب کنین. من هم سعی میکنم وظیفه‌مو انجام بدم که شما هم بتونین این کار انجام بدین. برو بریم، میبینمتون. خب یه چند دقیقه وقت دارم تا قهوه‌م حاضر میشه. گفتم که کم صحبت کنیم با هم. خیلی بارون میاد، این رین کوور که میگن همینه. الان اینجا صداش میاد یا نه؟ این بالا رو ببین، بارون میاد شدید و هیچ کاری هم نمیشه کرد وقتی بارون میاد. هر چقدر چتر رو نمیدونم دم و دستگاه داشته باشی، تا وقتی که ماشین نداری، یعنی تا وقتی که خودت میای با پابلیک ترانزیتی، واقعا اذیت داره موقع بارون. ولی خب دیگه باید طی بشه دیگه، پروسه‌ای هستش که باید بریم و باید بیایم تو بارون سر کار. ولی جالبش اینه که اصلا اولی که بارون میاد اینجوری که به به چه باران پاییزی زیبایی، بعد 3 ماه همینجوری بارون میاد، بعد دیگه آخرش اینجوری که حالت به هم میخوره از بارون. و من هنوز 2 هفته است که بارون شروع شده دیگه، الان آردی خسته شدم از بارون. خواسته که الان کافی رو گذاشتیم و بریم سر کار. امروز دارم روی یک تسکی کار میکنم که تقریبا بالای 30 ساعت فکر کنم زمان گذاشتم براش و خیلی سنگینه. ما کلا نوسانمون داریم شیفت میکنیم به سمت شرکت‌های بیمه، داریم تارگت میکنیم اونا رو، افزار ERP مون رو داریم تارگت میکنیم برای شرکت‌های بیمه. بعد خیلی فرمای عجیب غریبی دارن شرکت‌های بیمه بچه‌ها. حالا مثلا اینجا تو اینا رو نمیدونم، ولی اصلا یه حالت عجیب غریبیه و زیاده، خیلی فرمای سنگینی دارن و ما باید این فرما رو توی حالت یوزر فرندلی تور بیاریم توی نرم افزاری که آردی داریم. برای همین یه مقداری سخت، هم بک اندش رو فیگر اوت کردن که چجوری باید پیاده سازی کنیم تیبل رو، هم فرانت اند لاجیکش که مثلا چقدر یوزر فرندلی باشه و همه اینا. خب مسئولیتش با منه در حال حاضر و سخت. واسه که درگیر این تسکیم، درگیر یه بخش از این کاری که داریم انجام میدیم با شرکت‌های بیمه دست من افتاده. یعنی خودم باید انجامش بدم، فقط دیگه اسکوپش نمی‌کنم برای بقیه، خودم باید کدشو بدونم و زمان خیلی زیادیه که دارم پاش میذارم. حتی دلیلی که خودم باید کدشو بزنم اینه که خودم انتخاب کردم، چون میدونستم یه مقداری سنگینه و شاید اذیت بشن بچه‌ها و اینکه باید خیلی با سیستم آشنا باشی، با کد بیس تا بتونی اینو راحت پیاده کنیم. گفتم خودم انجامش بدم، ولی در هر صورت بازم خیلی مسئله عجیب غریبیه. من فکر کنم کافیم دیگه حاضر شد، برم کافی رو بزنیم و برم سر کار رو. میبینمتون باز.
فعلا. خب یه روز کاری موفق دیگر هم پشت سر گذاشتیم. من میخواستم برم تو بریک روم شروع کنم به صحبت کردن و با هم باشیم، یه مقدار بریک بگیرم، نهار بخورم، بعد واسم تا ساعت 1 که مثلا بچه ها برن لانچ بزنن، بقیه بالا اگه میخوان، من برم دیگه تنها باشم اونجا. ساعت 1 شد. یکی از میتینگامون بود که من اصلا در جریانش نبودم، یعنی من جزء میتینگ نبودم، همین در جریانش نبودم و کانفرنس روممون کلا یه دونه کانفرنس روم داریم، همونم از همون گرفتن. کانفرنس روم لانچ روممون یکیه. ما بیشتر همیشه حتی بچه‌ها پایین بالای میز خودشون نهار میزنن، ولی خب مثلا کافی و نمیدونم دم دستگاه نهار اونجاست. خلاصه دیگه نشد برم بالا، دیگه دارم میرم سمت خونه، بریم یه مقداری روی شکمو کار کنیم، ببینیم که چه اتفاقاتی میفته، که همینجوری با هم کار میکنیم، صحبت هم بکنیم دیگه. خلاصه امیدوارم که تا اینجای ولاگ مونده باشین. که همین دیگه آقا، برنامه اینه دیگه، بریم خونه. راستی آقا یه چیزی، من الان دارم تصمیم میگیرم که بارون نمیبینی، دارم تصمیم میگیرم که اسم این سری ویدیو رو چی بذارم. واسه اینکه اسم این سریز اسم این سری ویدیو رو چی بذارم که مثلا هم یه حالتی باشه که اسم جذابی داشته باشه، همین که قابل شناختن باشه. یعنی مثلا اگه ببینین تایتل رو بفهمین که اوکی مثلا قسمت جدید اومد، روز جدید اومد. بعد ایده‌ای که دارم اینه که بنویسم یه روز با برنامه نویس، بعد روز 1، روز 2، روز 3، همینجوری میره جلو. حالا چه دیلی بذارم، هر روز بذارم، یا مثلا برم یه روز در میون بذارم. کلا پلن اینه که این کار انجام بدین روز 1، روز، چون همه این سری ویدیوهایی که من دیدم تو چنل مختلف روز 1، روز 2 داره، اسمش هم میذاریم یه روز با برنامه نویس. فعلا اگر ایده دیگه داشتین به من بگین دیگه. من الان دارم میرم سمت خونه، یکم دور و بر منو ببینید. این دفعه اینجاست، این مسیری که من باید برم و برسم به قطار رو برم سمت خونه خودم، نزدیک قطاره، یعنی پیاده که میشم سریع میرسم خونه. پلنم اینه که بریم خونه، من بشینم همونجوری که دارم کارای شکم رو انجام میدم با هم حرف بزنیم، که ویدیو انگار اسکرین رکورد باشه و صورت خودم احتمالاً با وبکم مثلا انجام بدم، با گوشی فیلم نگیرم. بعد بشینیم هم شکم رو درست کنیم و بریم سراغ تنش و همینجوری حرف بزنیم که چه اتفاقی داره میفته تو دنیای تک. یه اتفاق خیلی بدی که داره میفته اخراج برنامه نویساست بدون دلیل، یعنی دلیلش نداشتن سرمایه کافی. و استک اوورفلو که میدونم همتون میشناسین 25% از ایمپلویاشو اخراج کرده. واسه هر بریم از این خبرها بخونیم، یه مقداری دور هم باشیم. دمتون گرم و همین دیگه. امیدوارم که با ما همراه باشیم، من برسم خونه باز بقیه ویدیو رو هست. بریم فعلا. خب 1 2 3 1 2 3. خب توی پروسه هایی که طی شد توی ویدیو قبلی رسیدیم به این که ما یه دونه اینجا توی خود سایت شکمو سرچ فور فود رو درست کردیم، فیچرشو که تونستیم اسم غذا رو سرچ کنیم و کالریشو پس بگیریم و اطلاعات مکروهاش هم پس بگیریم. پروتئین رو داریم، فت رو داریم، کربوهیدرات رو داریم. و من آف ویدیو یه فیچر دیگه بهش اضافه کردم که اونم لاگ کردن فود بود. یعنی شما میتونید هر فودی که میخواین و حالا بین این چیزایی که الان داریم توی سیستم وقتی که سرچ میکنی یه دکمه لاگ داریم که اینو روش بزنی، بعد برای یه دونه دایلاگ باز میشه، یه دونه مودال باز میشه که نوشته مثلا لاگ کلم پلو. بعد تایپ میل تو انتخاب میکنی که تو چه وعده ای خوردی، مثلا بریکفاست، لانچ و دینر و اسنک، و بعد لاگش میکنی، مثلا لانچ لاگ میکنی و لاگ میشه، این توی سیستم میره. من اگه برم اینجا توی قسمت میلز
دارم این سیستم رو دیگه. حالا فکر کنم باید لاگین کنم دوباره اینجا. آره من اینو لاگین کنم تا بهتون نشون بدم که کجا میره توی سیستم. حالا اگر بریم توی قسمت دیتابیسمون توی اطلس، یه مقداری کلن این مانگو دیبی سایتش کنتره نسبت به اینکه تو بخوای لوکال کارت انجام بدی، ولی خب چون راحت تره من دیگه خودم مستقیم با اطلس کار میکنم. وقتی میریم توی کالکشن ها، ما توی این تیبل فودزمونه یا داکیومنت فودزمونه که ما مثلا چند تا غذا داریم، حالا اینو تستی اضافه کردم. بعد توی میلز اینجا ثبت شده میل هایی که داشتیم و فودی که تو هر میل بوده. تکنیکلی میتونیم چند تا فود رو توی میل داشته باشیم، یعنی میتونیم چند تا غذا رو، چند نوع غذا رو توی یک وعدت بخوری. ولی فعلا فیچرش رو درست نکردم که بتونیم این کار رو انجام بدیم. فعلا فقط میخوام روی غذا تمرکز کنیم، فقط برای اینکه بیاریم بالا سیستمو. بعد توی قسمت فود الان مثلا اینجا فود آیدی مون رو داریم و فودایی که خوردیم و دیت رو داریم که این دیت خیلی مهمه. و توی یوزرز که برم که میشه این تک یوزرمون که خودمم، میلز رو داریم که وقتی میلز رو باز میکنم آبجکت آیدی میل هایی که خورده این یوزر. و ما قراره الان یه دونه صفحه درست کنیم که میشه پروفایل یا داشبورد تور یوزرمون، که اونجا میتونیم بریم میل هایی که در طول هفته اخیر خورده رو ببینیم و کالری هایی که مصرف کردن. یعنی هدفمون اینه حالا تا هر جایی که بشه این سیستم رو میاریم بالا. پس پلنمون برای امشب اینه. توی این قسمت که میریم، حالا اینجا من جدا کردم همیشه، یعنی من توی اسکرین 2 فرانت اند رو دارم، اسکرین 3 که جایی که میبینم براوزرم، و اسکرین 4 هم بک اند رو دارم. اینجوری خیلی راحت تر میتونم هی سویچ کنم بینشون. توی فرانت اند که میریم، حالا باید یه دونه صفحه درست کنیم. توی نمیدونم اسمشو بذارم داشبورد یا پروفایل. بذار با پروفایل شروع کنیم. حتی پروفایل میشه جایی که بخواد ادیت کنه اطلاعاتشو. میذاریم یه پیج کلا درست بکنیم به اسم، بذار همون داشبورد بذارم. داشبورد فکرم اسم بهتریه واقعا. داشبورد رو درست میکنیم فولدرشو، و برای اینکه بخوام راوتش رو درست کنیم توی اپروتر کلا Next.js از ورژن 13 بعد اپروتر رو آورد که اینجوری سیستمش که بعد اسم فولدری که میخوای درست کنی، یعنی میشه دایرکتوری اصلی که تمام راوت هایی که زیر داشبورد اونجا قرار میگیره. بعد page.tsx میشه اولین صفحه، یعنی میشه خود داشبورد، یعنی سایت / داشبورد میشه اون page.tsx. و اگه بخوای باز پیج دیگه زیر داشبورد داشته باشی، باید یه دونه دایرکتوری دیگه بعد از داشبورد درست کنی و بعد باز توی اون پیج رو بذاری. کلا اپروتر اینجوری کار میکنه. پیج رو میذاریم. بذاریم من چند تا از این تبا رو ببندم، استفاده نمی کنیم تا بعد ببینیم چی میشه دیگه. من اینو کپی میکنم از همینجا، میایم توی اینجا پیستش میکنیم. این همون پیج اصلی مونه، ولی خب یه سری چیزا رو توش قطعا لازم نداریم فکر کنم. حالا هر چی که لازم داشته باشیم و بعد میایم در میاریم از تو سیستم. فعلا به اینا لازم، به اینا احتیاجی نداریم. میایم اینجا ایندکس پیج رو میکنمش داشبورد پیج، یعنی کامپوننت پیج داشبورد پیجمون. سشن رو میخوایم و بر اساس سشن قرار یه سری اطلاعات اینجا نشون بدیم دیگه. من این h1 رو برمیدارم، کلا این دیو نگهش میداریم، این دیوم میبریم بره، بریمش کلا یه سمت دیگه. فکر کنم اینطوری الان اوکی باشه. بعد اینو نگهش میدیم. حالا اینا رو باید من در اصل بذارم توی قسمتی که مثلا کلا همیشه همه توی لیاوت اینکلود باشه، به جای اینکه تو هر پیج بخوام اینکلودش کنم. ولی فعلا نمیخوام روی این قضیه کار کنیم چون زمان بره. بریم سراغ پیجمون، ببینیم پیجمون در چه حاله. خب من اگه برم الان سلش داشبورد، اوکی، فکر کنم باید دوباره لاگین کنم. آره، یا باید دوباره لاگین کنم، یا فکر کنم تو کانفیگ هم من گذاشتم که داشبورد مال
ادمین باشه فکر کنم. عجیبه. بذار ببینم اینجا من واقعا به جز اینجا من یه کانفیگ دیگه نذاشتم که بخوام protected routeی داشته باشم که فقط بشه ادمین. بذار مگه این اسمشو عوض کنم چی مثلا بذارم پروفایل. ببینم اما چی میگه. مشکل اگه از این نباشه از نکس آت مشکلمون. پس اگر یعنی یک کاری با نکس آت کردیم تو کانفیگریشن که مشکل خورده هر پیج دیگه میریم. کلا کار با فرانت اند این داستانا رو هم داره. یعنی یکی از بزرگترین مشکلات فرانت اند دیباگ کردن این مسائل. ولی خب همینه دیگه، کارش نمیشه کرد. ببین اومده اینجا بعد که میخواد سشن رو بگیره گرفت. اوکی پس همون مشکلی نبود. من فکر کنم یه جا یادمه که همچین کاری کردم مثلا که داشبورد گذاشتم جزو پروتکتد راوت هم که نتونم برم توش، که بعد میخواستم داشبورد رو بکنم ادمین پنل، برای همین این کارو کردم. اوکی همین پروفایل استفاده میکنیم. یه پروفایل هم خوبه، راوت خوبیه. خب اینجا الان ما داریم دیگه پیجمون. حالا بعد از اینکه لود میشه سشن دیگه میره فقط اینجا میمونه. توی این قسمت حالا میخوام یه حالتی را بندازم که بتونم یه سری چارت نشون بدم، ولی قبل از اون باید اطلاعات رو بگیرم، یعنی باید داده‌مون رو بگیریم. من برم توی بک اند ببینم راوتی دارم که بهم برمیاد درست کردم. نوشته get user meals for date. آها بر اساس دیتی که بهش پس میدم من درست کردم. اوکی گوگل آیدی و دیت رو بهش میدم، به من چیزو برمیگردونه. اول یوزرمو میگیره. اگه یوزر نداشته باشیم با این گوگل آیدی کلا کنسل میشه ریکوست. در غیر این صورت میلزاشو میگیره، میلزای اون یوزر رو میگیره بر اساس دیتی که بهش دادیم. اوکی حالا من مطمئن نیستم که این دیتا رو دقیق باید همون دیت باشه، دیت تایم باشه. بذار ببینم چی سیو کردیم اینجا. دیت تایم سیو کردیم. آره دیت و تایم رو با هم داریم. ببینیم چی میشه دیگه. حالا بریم تست میکنیم چی ما پس میدن. اول از همه من میخوام گوگل آیدی رو بگیرم. من میام اینجا توی کجا گوگل آیدی رو گرفته بودم، تو پیج اصلی هم بکنم اینجا گوگل آیدی. اینه session-data.user.id. میریم این قسمت توی لاگ دایلگ هم من دارم. آره سشن دیت اینجا توی سشن دیتا اینه در از کوکی توی سشن دیتا. اوکی به جای اینکه یوزر داشته باشیم توی این. خب اینجا میگیریم. من پس اینو لازم ندارم دیگه، اینو اینجا قبلا باش کار کردم. اگر من دارم فقط بهش فود پاس میدم چرا اینجا دارم به این کامپوننت گوگل آیدی هم پاس میدم دیگه؟ نیازی بهش نداریم. پاکش میکنیم از اینجا. بچه‌ها الان خاصیت کار کردن با ویم رو فکر کنم دیگه کم کم متوجه میشین که من چقدر راحت دارم بین فایل‌ها حرکت میکنم و موو میکنم و تو کدام به جای اینکه با موس اینجا کلیک کن اینجا کلیک کن. یه سری شورتکات اگه حفظ کنین واقعا کارتون توی زندگی یک برنامه‌نویس راحت‌تر میشه. خب من گوگل آیدی رو دارم. حتی اینکه اینجاست. گوگل آیدی رو گرفتیم. حالا قراره یه ریکوست بدیم و اطلاعاتی بگیریم. ریکوست رو میذارم توی یوز افکت دیگه. حتی یه فانکشن میذارم، فانکشن رو میذارم توی یوز افکت. من کلا دوست دارم فانکشن بذارم توی یوز افکت به جای اینکه توی یوز افکت کدمو بنویسم که ران شه. پس اول از همه یه دونه یوز افکت درست میکنیم اینجا. البته بذار فانکشن رو درست کنم. میذاریم فانکشن actually میذاریم async function get. اینو بذار بکنمش پروفایل پیج رو مخم. پروفایل پیج get user meals. خب بعد این ما گوگل آیدی رو قرار بود بهش پس میدیم دیت. بعد میزنیم const today. آره بعد new date. خب بعد بیام بهش میگیم که تو بذار من همین از اینجا کپی کنم ریکوستی که دادم اینجوری خیلی راحت ترم.
میام بهش میگیم که اینجا توی البته بذار و همینجا بکنم اینجا بهتره. اینو چیز میکنیم، از همینجا کپیش میکنیم. چه کار جالبی کردم اینجا. اومدم async رو گذاشتم این تو و فانکشنم اینجوری ران کردم. بذار اینجا هم همین کار انجام بدیم، کار خوبیه. اوکی اینو اینجا کپی میکنیم، میام این طرف. دیگه اینو دیگه لازم نداریم که async باشه. اینو پاکش میکنیم، اینا نیاز نداریم فعلا، استیتی نمیخوام داشته باشیم. بعد توی بادیمون قرار یه دونه دیت داشته باشیم. خود کوپایلت برای ما این داستان رو حل کرد. خب حالا من میخوام کاری که انجام بدم اینه که دیتا رو کانسل لاگ کنیم. درسته، فعلا میخوام فقط کانسلش کنم. بعد حالا توی این یوز افکت میایم اینجا این کار رو انجام میدیم و تموم شد و رفت. یوز افکت همون چیزی که اول از همه ران میشه دیگه، یعنی اولین چیزی که ران میشه این یوز افکت هست برامون. خب حالا من این کامنت رو پاک کنم. قراره الان get user meals رو داشته باشیم که ببینیم چی میده رو اینجا دیگه. من برم توی شکمو یه دونه اینسپکت میزنیم که کانسلمون باز شه و بعد اینجا ببینیم که چه اتفاقی میفته. من یه ریلود بکنم. اول وای میسه سشن رو میگیره، بعد الان کامنت عوض میشه و کراس اوریجین. وات؟ چرا واقعا؟ من اینو درست کرده بودم. چرا من کراس اوریجین میده؟ پس بقیه ریکوست ها چجوری انجام میشه؟ لوکال هاست فود سرچ همه اینو چرا بلاک شد یا؟ کورز کورز رو توی ایندکس داشتیم. کورز cannot find واقعا cannot find LSP re LSP اون ریستارت میکنه. ببینیم شاید بعضی وقتا مثلا میزنه ماجور رو نمیتونه پیدا کنه، بعد مثلا میبینی مشکل از LSPه، یعنی LSP که اینا رو سرچ میکنه کدتو ایندکس میکنه و این حرفا، مثلا اون یه دونه نود ماجول رو نمیگیره. ولی به نظر میاد که الان فعلا داره اینیشیالایز میکنه تایپ اسکریپت رو. ببینم چی شد. الان رفت. اوکی پس کورز رو داریم دیگه. کورز رو داریم. کورز هم داریم استفاده. کورز رو نداریم. No modules cores live implicitly has فکر کنم چون تایپاشو اینستال نکردم. آره implicitly has any. اوکی ببینیم که باید تایپشو اینستال کنم دیگه. فکر کنم من فکر می‌کردم انجام دادم، تایپشو اینستال کردم. اوکی بچه میدونستین استک اوورفلو گفتم راستی بهتون صحبت کردم. استک اوورفلو 25% از کارمنداش رو اخراج کرده و این واقعا یک موضوعی که الان جدیدن به جون شرکت‌های برنامه‌نویسی افتاده و دونه دونه دارن ایمپلوی‌ها رو میفرستن که بره. کورس توی بک اند هم دیگه درست داره. اوکی خب فکر کنم اوکی شد همه چی دیگه. اگرم اوکی نشده باشه قبل از این کار میکرد بدون کورز، یعنی کورز مشکلی نداره. من یه سرور یه دونه ریستارت میکنم بعد از این که ببینیم چه جوریه. بچه اگه میبینید من چند تا ترمینال دارم و اینا با هم همزمان توی صفحه بازه، اول از که دارم از ویم استفاده میکنم چون در کل تو ترمینال هستم. بعد از اونم من از تیماکس استفاده میکنم و تیماکس به من این قابلیت رو میده که بتونم چند تا ترمینال داشته باشم توی یه ویندو و ویندوهای مختلف داشته باشم. مثلا یه دونه پیج یه دونه پیج دیگه است که اینجا ویممه. من اینو یه دونه ریستارت خوشگل میکنم تا ببینیم چی میشه. اوکی دیتابیس کانکت شدیم. فکر کنم مشکل کورز هم حل شد بچه‌ها. LSP ریستارت کردیم مشکلش حل شد
فقط اینجا من نمیدونم هنوزم مشکل کورس رو دارم یا نه. فقط از همین صفحه این مشکل رو دارم واقعا. بذاریم من یه کار دیگه بکنم، یه سری تغییرات بدیم توی کد ببینیم آقا تغییر واقعا تاثیر میذاره یا نه. یعنی بیایم اینجا بگیم که تو دیتو کلا بیخیال شو و فقط میلزا رو بگیر. یعنی بیایم اینجا گیزر میلز یوزرمون رو بگیریم و بعدم میلزاش. درسته؟ دیگه دیتی نداریم. اوکی، حالا ببینیم واقعا تأثیری میذاره. اگه بیایم اینجا توی ریکوستمون هم یه سری تغییرات بدیم، یعنی بیایم اینجا به تو هم بگیم که ما تودی کلا بیخیال میشیم. مشکل از نوع دیتا فرستادن بود فکر کنم، حدسم اینه. بله اوکی. خب من این دیتا کلا دیتا داشتم چیز میکردم، خراب میفرستادم. پس ما نیازی به کروم نداشتیم، اینم نیازی نداشتیم، اینجا هم نیازی نداریم. من دیتا داشتم خراب میفرستادم، اصلا دیتا نمیفرستیم. کاری که میکنیم اینه که توی بک اند با دیتا چک میکنیم. ولی فعلا داره اصلا میگه یوزر میلزی نداره که این اشتباه، یعنی ما اینجا قطعا یه میلزی داریم. پس اینو داره برامون خراب انجام میده کارشو. بعد ببینیم که چرا میلزمون رو برامون پیدا نمیکنه. اول از همه میریم توی بک اند. من اینجاست دیگه. توی بک اند من اینو کانسل لاگ کنیم ببینیم مثلا یوزرمون با این گوگل آیدی پیدا میکنه یا نه. خوب شد رفتم لاگای سرور خونم، اونجا بود که فهمیدم که مشکل داره. مشکل از ریکوستم، چون زده بود بد، مثلا نوشته بود بد ریکوست فکر کنم. خب ببینیم چی میگه لاگمون. نال اصلا یوزری با این آیدی پیدا نمیکنم، یا داریم گوگل آیدی مون رو خراب میفرستیم یا یه چیز دیگه است. بذاریم من ببینم. آها بابا، گوگل آیدی. بعد از اینکه گوگل آیدی چیز شد این کار رو برام بکن. ببینیم الان دوباره تغییر میکنه توی ریزالتمون یا نه. بازم نال. بیا. حالا من باید اینو فیکس کنم که داره چند تا ریکوست میده، ولی فعلا ما نیست. خب که داره میلزار برام میگیره. مثلا گفته که توی این تاریخ عدس پلو بوده، آره، و برای لانچ و توی این تاریخ کلم پلو بوده. پس داریم میلزامون رو میگیریم که این خیلی خوبه. فقط بعد چیز کنم، کاری که انجام میدیم اینه که اصلا نیاز ندارم دیتو بگم. میخوام توی هفته نشون بدم، میخوام توی دیت رنج خاصی باشه، یعنی میخوام بین توی 7 روز گذشته باشه، یعنی امروز هم اینکلود بشه توی 7 روز گذشته باشه. برای مثلا نیاز ندارم دیتو بهش پاس بدم. نمیدونم چرا داشتم همچین کاری میکردم. خب ما الان اینجا داریم دیتامونو. کاری که باید بکنم اینه که بیام یوستیت داشته باشیم و من برم توی اسکیمازم. البته اسکیماز اینجا من تایپ هم چیز کردم. بریم اینجا یه دونه اکسپورت اینترفیس میل داشته باشیم و بعد میلمون اینجا آیدی داره، نیم داره، ببینیم چی داره، دیت داره و لانچ، دیت داره و تایپ داره. دیت تایپ که از میل تایپ اون بالا داریمش دیگه. و این شد از میلمون. پس میام اینجا میام میل رو ایمپورت میکنیم. ایمپورت میل from type schemas. اوکی. بعد میام اینجا میگیم که ما یه دونه کانست داریم که میلز و ست میلزمونه
این کار برامون داره به قشنگی انجام میده. بعد میایم اینجا میلزمون رو ست میکنیم به همین راحتی و من میخوام کاردار رو دوباره اینجا بیام ایمپورتشون کنم. این کاردایی که از شتسی ما برای یو آی گرفتیم، من دوباره باید بیام اینا اینجا اینکلودشون کنم توی همین پیج. بریم بالا. من خیلی دوست دارم کلا اینو اصلا جدا بشه، دوست دارم مثلا چیزایی که مال خود ریاکته و نود ماجولاست بالاتر از همه نگه دارم و بعد بیام اینجا لایبرری که توی مثلا فولدری بجز نود ماجولز هم دارم اینجا ازش استفاده کنم و بعد بریم سراغ تایپ ها. خب من کاردار رو اینجا چیز کردم. ببینیم کوپایلت خودش بعضی وقتا کوپایلت خیلی خفنه. مثلا اینجا ببینیم اینجا یه دونه این که نه آندو او رو میزنیم میام پایین. ببینید این چیزیه که من از کوپایلت دوست دارم واقعا. یه سری کارا رو خودش انجام میده که این خیلی خوبه. خب فقط باید قبلش ببینیم که میلزمون حتما باشه، ولی یعنی در هر صورت من اینو یک ریلود بکنم ببینیم چی میده. خب میام لیست میلزمون رو برامون میاره یا نه. برامون تو کاردو خیلی قشنگ باید بذاره و ارور داریم چون چک نکردیم فکر کنم که میلز وجود داره یا نه. اگه میلز داشتیم در اصل باید این کارو بکنیم. دقیقاً. بعد این الان درسته. خب یه ریلود دیگه میکنیم پروفایل رو. اوکی پس اینو برامون آورد لیست غذا. اینا لیست غذایی که ما داشتیم و توی این مدت خوردیم برای این یوزر. یعنی این یوزر این غذا رو زده برای این تایپ ها. حالا بعد اینا رو من میخوام بیارم توی حالت چارت تور که میزان کالریش رو توی چارت توی بار چارت نشون بدیم. ترمور یه دونه چارت داره. من قبلا ترمور استفاده کردم توی پروژه دیگه. ترمور رو که میریم نگاه میکنیم یه سری چارت داره. از این بار چارت ها میتونیم استفاده کنیم برای این کار که مثلا بگیم توی این روز اینو خوردیم، این میل ها رو داشتی و این کالری بوده که استفاده کردیم مصرف کردیم. یا میتونیم از دونات چارت استفاده کنیم. دونات چارت خوبیش اینه که اگه از این استفاده کنیم میتونیم مکس کالری رو بنویسیم و این نزدیکتر بشه به مکس برای هر روزی. خواسته که بعد از چارت استفاده کنیم ولی دیگه الان فکر کنم برای امشب بسه. فعلا تونستیم پس لیست غذا رو بگیریم توی این پروفایل نشون بدیم میل هایی که داشتیم. دیگه ذره ذره این پروژه رو تمام می‌کنیم دیگه. این از این. دمتون گرم که امروز با من بودین. روز یکو ببینیم که روزهای دیگه هم میتونیم همین کار ادامه بدیم یا نه و پروژه رو تمام کنیم و بعد بریم سراغ پروژه های بعدی. خواسته که دمتون گرم. یادتون نره که حتما چنل رو سابسکرایب کنین، ویدیو رو لایک کنین و فالو کنین دیگه بچه‌ها. تا ویدیوی بعدی فعلا.